خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. خب برادر عزیز، درس امروزی ما و شما به ادامه درس های قبلی است که ما و شما در پارت اول البته بخش کنترل پنل که ما راجع به یوزر اکاونت منیجمنت خواندیم و یوزر اکاونت منیجمنت کار کردیم و مورد مطالعه و مورد بحث قرار دادیم. امروز میریم به بعضی از آپشن های مختلف دیگه کنترل پنل. خب به خاطر رفتن به کنترل پنل طریقه مختلف و طریقه های مختلف چندین طریقه را ما و شما کار کردیم و بهترین طریقه شارتکت بود که ما و شما در آن نوشته میکنیم کنترل و اتومات کنترل پنل برای ما و شما چی میشه؟ ظاهر میشه و باز میشه. خب برادرها، ما و شما یوزر اکاونت منیجمنت خواندیم و یوزر اکاونت ایجاد کردن اکاونت ها یا حسابات ما و شما دیسکس کردیم و مورد مطالعه مورد بحث قرار دادیم. میریم به شکل به آپشن های مختلف دیگه که ما و شما در اینجا داریم، اونا را هر یک کدامشان مورد مطالعه مورد بحث قرار میدیم. آپشن اساسی که ما و شما در اینجا داریم زیر نام اد هاردویر. اد هاردویر کارش چیست برادران؟ اد به معنای علاوه نمودن، هاردویر به معنای از یک سخت افزار. با وسیله اد هاردویر شما میتونید بعضی از هاردویرهایی را که شما خواسته باشین شما میتونید که چی کنین؟ در کامپیوترتان اضافه کنین. کامپیوترهایی که هاردویرهایی که بالعموم چی است؟ با کامپیوتر شما چی است؟ موجود است و میخواهید اونا را به کامپیوترتان چی کنین؟ اضافه کنین. مثلا چی میخواهید؟ بگو مثلا ما میخواهیم که یک پرینتر چی کنم در این کامپیوتر، ما میخوایم که اد کنم. چی میخوایم؟ یک پرینتر است، موجود است بالعموم. هاردویر به خاطر اد نمودن هر هاردویر جدیدی را که شما خواسته باشین در کامپیوتر اد کنید. فقط چی کو پرینترک در کامپیوتر چی کو لاینکش بزن، کانکتش کو، ارتباطش بده، در برقم بزنش، فعالش کو. بعد از اینکه فعال شد نام پرینتر در گوشت در ذهنت ثبت کو. نام پرینتر چی است؟ HP 10 فرض مثال، یا HP 2030 یا HP لایزر جت، هر چی که نام چی بود؟ نام پرینترت که بود او را پیش خود ثبت میکنی. دیگه مدلش هم، کمپانیش هم مدلش هم صحیح است. و CD درایورش پیش اگر بود خوب، اگر نبود بعضی از هاردویرهایی که در اینجاست اتومات اد میشه. اگر نبود، اگر در لیست نبود باز شما مجبور هستی که علاوه باز چی کنی؟ خودت اینستال. مثلا من اینمیال HP 2030 را من میخوایم، این پرینتر است، ارتباطش دادم، کانکتش کردم و مدلش است HP، یعنی کمپانیش است HP، مدلش 2030 است. ما اینو میخوایم که در کامپیوتر چی کنم؟ اد کنم. چطور ما میتونم اد کنیم؟ فقط من بعد هاردویر دبل کلیک میکنیم برادران، اتومات یک صفحه برای شما چی میشه؟ ظاهر میشه. Mega welcome to the add hardware wizard. This wizard helps you install software to the support the hardware you add to your computer. مگه با وسیله ازی تو میتونی اون سافتورهایی را که انستال کنی که با کدام هاردویرهایی که مطابقت داره. صحیح است؟ و troubleshoot problems you may be having with your hardware. و مشکلاتی که در هاردویرهای شما هست شما میتونید کسی طریق حل کنین و مشکلاتش چی کنین؟ ایار بسازین. If your hardware came with an installation CD, it is recommended that you click cancel to close this wizard and use the manufacturer CDs to install this hardware. شما اگر هاردویر را که تو میخوای یک کامپیوتر وصل میکنی، سافتور از او پیش تو از دیگه ضرور نیست از اد هاردویر بدی اد کنی، ولی تو با وسیله اد هاردویر او هاردویرها را انستال کرده میتونی که سافتوراش پیشت موجود نیست. بعضی پرینترهاش که مثلا درایوراش پیشت نیست. برای شما معلوم از درایور چی است که من در اول براتون گفتم که درایورها بالعموم عبارت از سافتورهایی است که مو هاردویر را با مو کامپیوتر چی میسازن؟ آفرین، وصل یا معرفی میسازه و کامپیوتر با وسیله اونمو درایور و هاردویر هم میشناسه و از اون میتونیم ما شما چی کنیم؟ استفاده کنیم. مثلا اینمی پرینتر 2030 را که من میخوایم اد کنم، درایورش من ندارم، سیدیش گم شده از من میخوایم که از داخل خود کامپیوتر چی کنم؟ انستال کنم. پس به خاطر از داخل خود کامپیوتر انستال کردن ما شما کلید نکس پرس میکنیم. نکس اینالی اتومات بر تو سرچ میکنه اگر کدام هاردویر در اینجا اتومات موجود باشه برات میگه که اینی برادر اینی هاردویر جدید ما پیدا کردم. اگر نبود میگه نیست.
ازت بعضی سوالا میکنه، میگه برادر تو بر من راجع به هاردور یک چیز معلومات بدی که به چه شکل است. چی میگه؟ میگه have you already connected this hardware to your computer؟ آیا امی هاردور تو وقت کامپیوترت ارتباط دادی؟ بله ارتباطش دادیم. You know I have not added the hardware. اگر نکردی خو اینا میاره میگه کانکتش کن دیگه. خیلی منتظر چی هستی؟ بگو بله کانکتش کردیم. Yes I have already connected the hardware. Next میگه برادر عزیز، میگه the following hardware is already installed on your computer. اینی هاردویر رو بلون در کامپیوتر انستال شده. ببین در بین از یه نباشه. اول میگه from the list below as list point select and install hardware device, then click next to check the properties or troubleshoot a problem you might be having. اگر بعضی هاردویرت کدام مشکل داره، مثلا یگان دفعه به یگان مشکل برادر روبرو میشی در یاد داشته باشه، ساوندت اینستال شده، ساوند کارت از، ولی وقتی که در کامپیوتر یک چیز پلی میکنی آواز نمیه و برات نشون میده در مای کامپیوتر در دیوایس منیجر که میری برات میگه که ساوندت اینستال شده، عیار شده، کاردش موجود است ولی چی نیست، ولی ساوند نمیده. باز به خاطر معلوم نبودن مشکلاتی که آیا در ساوند کارت ما چی مشکل داره، شما میتونید که از طریق چی؟ از طریق آپشن اد هاردویر میتونید که اون هاردویر انتخاب کنید، پیش برو هر نوع مشکلاتی که باشه کلش برای چی میکنه؟ نشان میده. پس در اینجا برای ما میگه هاردویرت کدام مشکل داره، کدام هاردویرت انتخاب کن که من مشکلش برات پیدا کنم، ولی هاردویر است که اینستال شده. بگو ما چیزی رو میخوایم که اینستال کنیم در بین از یا نیست، بیخی ایج نیست. میبینیم در اینجا بگو ما میخوایم مثلا پرینتر اینستال کنیم، بیخی پرینتر در اینجا نیست. خیلی پس در این حالت چی انتخاب میکنیم؟ آپشن داریم به نام add a new hardware device. ما میخوایم که یک هاردویر جدیدی که در کامپیوترم است ما میخوایم کوره چی کنیم برادران؟ اونم میخوایم که اینستال کنیم. پس به خاطر این عملیه را انجام دادن ما شما آپشن add a new hardware device انتخاب میکنیم. خب یادارا بعدا next میکنیم. با مجرد next کنیم چی میگه؟ میگه this wizard can search for other hardware and automatically install it to you, or if you know exactly which hardware model you want to install you can select it from a list. میگه برادر عزیز اگر کدام هاردویر میخوایی که همین هاردویر را که میخوایی پس صرف نظر میکنی سیدیش پیدا کردی نمیاله خود دایرکت سیدیش پارت اتومات اینستالش کو. اگر نه که برادر خان اینستال نشده و میخوایی که از لیست انتخاب کنی و خودت ادش کنی باز اینجا میگه آپشنه میگه what do you want the wizard to do. میگه چی میخوایی که کدام عملیه را انجام بدی؟ اول search for and install the hardware automatically. سرچ کو پیدا کو هاردویر و اتومات اینستالش هم کو برای من. دیگه install the hardware that I manually select from a list. و یا او هاردویر را که من انتخاب میکنم او را اتومات بر من چی کو برادر؟ این حالا ما و شما در اینجا هر آپشن را که انتخاب میکنین او دلخواه خودتان است. اگر این هم بگیری خواهر برات سرچ میکنم میبینه اگر کدام هاردویر بود سیدیش پارت اینستال میکنه، اگر نبود بازم دایرکت در لیست میره. اگر این را بگیری دایرکت در چی میبرید؟ دایرکت در لیست میبرید. اگر آپشن اول بگیری اتومات سرچ میکنه سعی که اول برید پیدا کنه که خودش اتومات در کجا میره؟ لیست میره. کل وسایل البته یک چک میکنه برات. My brother Aziz, if you know the specific hardware model you want to install, click next and select from a list. پس خودش ما آپشن لیست بر ما بود. پس خیلی از لیست خودت بیادر انتخاب کن. بگو برادر عزیز چیزی را که من میخوایم اینستال کنم عبارت از پرینتر است. پس در اینجا ما شما چی را انتخاب میکنیم؟ پرینتر زینه. بگو ما میخوایم که یک پرینتر را اینستال کنم که در اینجا موجود است ولی درایورش از ما گم شده، ما میخوایم از داخل خود کامپیوتر اینستالش کنیم. پرینتر انتخاب میکنیم بعدا نکست میکنیم. با مجرد که نکست کنیم اتومات بر ما اول میگه که میگه پرینتر در کدام پورت ارتباط داره، پورت تا انتخاب کن. اینا رو ببین که پرینتر در چی ارتباط داره؟ در یو اس بی، در کام پورت، در سیریال پورت یا یکی در پارل پورت. در پورت که ارتباط دادی پورت مشخص کن. مثلا ما اینمی چی را فرض پرینتر خدا ما در ال پی تی پورت ارتباط دادیم. پس ما ال پی تی پورت همی
پالر پورتی که برنگ گلابی که از همون کنان او رو چی میگه بلومون پرینتر ها در همون پورت میگه او دایی ما ارتباط همی حالا ما شما ارتباط هم دارم و کریت انیو پورت در اینجا با شما میتونیم به اساس فرنسال TCP/IP یا به اساس شبکه اگر خودتان یک پورت مشخص کنید شما میتونید کریت پورت بگید در اینجا ما شما یوز فالوینگ پورت انتخاب میکنیم نکست میکنیم این حالا اتومات یک بار میبینه که آیا دمی پورت چیز کانکت هست یعنی پرینتر ما کانکت هست بله این حالا بعد از این در اینجا مانیفکتچر کمپانی و در این طرف مدلش پرینترهای اگواس اینی کمپانی هست اگوا ALPS هست اپولو هست اپل هست APS هست AST هست AT هست برادر هست پول هست کانون هست سیتیزن هست سی هست کلر ایج هست کمپاک هست دیتا پرودکت هست دایرکس هست دیجیتال هست اینی تمام از اینا چی هست برادر عزیز مدل ها کمپانی هست که پرینتر ها رو چی میکنه برای شما تولید میکنه فعلا در افغانستان پرینترهایی که زیاد مورد استفاده قرار میگیره سعی که هر کمپانی را که انتخاب کنم دیجا در طرف دستورات چی شرشان میته برام مدلشه سعی است مدلایشه اینا رو معمولا زیادتر فعلا در افغانستان که استفاده میشه HP است اگوا قبلا استفاده میشد اینمی پرینترها زیادتر چی میشه استفاده میشه از این کمپانی ها و اپل است یعنی مطلب اینی پرینت مثلا بگو ما در HP میخوایم مدلش پیش ما معلوم است در HP 2030 اینی در HP اینی مدل درایورهایش هست اگر سیدیش باشه پیشت نباشه میتونی که چی کنی انستالش کنی اینی تمامش هست این تا HP لایزر جیت کلش هست مکمل HP لایزر چه تک چت بیادر خان مکمل اینمی فعلا که در افغانستان زیاد حافظ است برادر اینی تمام شد مثلا من اینمی حالا پرینتر خودم میبینم مدلش انتخاب میکنم پرینتر دوید سر پرینترت نشته است هر چی نشته بود انتخاب کنم مثلا پرینتر ما HP 2030 است این حالا من دمیج HP 2030 رو چی میکنم پیدا میکنم اینی کلش مدلات دست جیت لایزر جیت در اینجا چی میکنیم HP 2030 را ما شما چی میکنیم انتخاب میکنیم و بعدا چی میکنیم ضرورت به درایور نداری اگر درایورش داری بازه میخوای چرا از دایرکت انستالش کنی یا میتونی اینجا هاودسک کنی چی هاودسک درایور پارت انستال ولی بگو درایورش خود کامپیوتر انستال کنه نکست بزن اتومات میگه برادر خان نام پرینتر HP 2000 جیت است میگه do you want to use this printer as میگه اینمی اولین و آخرین پرینترت باشه yes next میکنیم و بعد از میگه در شبکه ها میخوای که شریک بسازی که اگران کامپیوترهای دیگه استفاده کنه فعلا بگو نو باز مار و خاص در شبکه کارش میگه بعدا next میکنیم میگه تسپیج ها میکشی بگو بله بکش یک تسپیج ها next میکنیم و بعد از او اتومات completing the new hardware may you have successfully completed the add printer visit you specify the following printer setting میگه اینی پرینتر HP که شیرش نکردی در پورت LPT به نام HP 2030 و دیفالت پرینتر و تسپیچ هم یاس گفتیم برات ایجاد شده میگه کلید فرش پرس کوتاهی که موفقانه انستال شد ما مجرد که فنش کنیم اتومات این میبینی درایورش اتومات برای ما میبینی در کجا انستال میکنه درایورش این ضرورت به این نیست که من سیدیش از بازار برم بخرم دیگه کنم دیگه اتومات برای ما چی کرد انستال کرد فنش میکنیم با مجرد فنش کنیم اون تسبیج هم برای ما شما کشید موفقانه میکشه میبینی که میاد رقم پرینتر کشید و پرینترت که انستال شد در کجا میتونیش دیده در کنترل پنل برو و در اینجا آپشن داریم به نام پرینتر اند فاکسز این دو آپشن امروز یک جای خواهدیم هر دوش یک جایست دبل کلیک کو سر پرینتر اند فاکسز اتومات اون پرینتر را که انستال کردی آمد به نام چی بود HP 2030 اتومات دیجا آمد و دیجا دیفالت آمد دیفالت مطلب یک چک مارک آمده چک مارک چی مانا داره که اینمی پرینتر است که از اینمی پرینتینگ شوه اگر میخوایی تبدیل کنی پرینتر بازی انتخاب که اینجا آپشن داری به نام ست از دیفالت اگر انتخاب کنی پرینتر چی میشه از این پرینت میشه اول با دیفالت این حالا مطلب عزیز که پس ما شما موفقانه پرینتر چی کردیم احترام میشه مثلا برادر عزیز پرینتر موجود نیست پیش از پیش انستالش کن
وقتی کاوردش داره کنک خودش چی میکنه استفاده کنه. هیچ ضرورت به اینستال آیار کانفیگریشن بیخی نداره. یعنی اد هاردور یعنی واره صحیح است ان شاء الله. شما میتونید که اگر پرینتر خودش هیچ نباشه فقط نامش و مدلش بفهم، میفهمی که بیادرت فرض مثال اینمیال بازار رفته فلانی پرینتر میاره، نامش ازش پرسان که مدلش اینی را خرید، تو پیش از پیش یه عیار که اینستالش کانفیگر و کاور فقط یک کانکتش که هیچ ضرورت به این نداره تو اینستال کنی دیگه کنی. اتومات کلید پرینتر بزن برای چی میکنه؟ پرینتش میکنه. و از طریق پرینتر این فاکسز ما شما میتونید که پرینترهای خود تنظیم، اداره و کنترل و منیج کنیم که یک پرینتر بگیم تو کار کو تو نکو تو بو کو تو نکو که کارا ان شاء الله باز ما شما در بخش شبکه ما شما یک درس داریم به نام پرینت سرور. باز رو در پرینت سرور ان شاء الله ما شما در سیستم یک ساله باز مورد مطالعه مورد بحث قرار بدیم. و اینم تو برادر عزیز داخل اد هاردویر ما شما که شایم بعضی آپشن های مختلف دیگه هم داریم که ما میتونیم اونا رو هم چی کنیم، دو آپشن ها رو هم یک دفعه میبینیم باز خلاص میکنیم. مثلا یه سری هم انتخاب میکنیم، نکس میکنیم. در اینجا مثلا اتومات آواز در مشکل پیدا میکنه، میخوای که مشکل حل کنیم فقط اونمش که مشکل پیدا میکنه علامه ندایه سرش می انتخابش که اینجا نکس و مشکلاتش برات حل میکنه، میگه این تو این تو. و اگر خواسته باشی بعضی وسایل مختلف دیگه رد کنی، پرینتر ما نمیخوایم، ما میخوایم که یک چیز دیگه رد کنم، صحیح است؟ یگان هاردورهای دیگه را ساوند کارت پیش از پیش ما میفهم که ساوند اینا تو که از آیتی خوب باشه کلی چیزا میفهم پیش از پیش اینستال که فقط پرتو استفاده کنی، ضرورت به عیارسازی نیست. مثلا تو میفهمی که برادر رفته یک مودیم میاره، اینا اینجا انتخاب که مودیم به اینجا مدلای مودیم میاره که بیادر با کدام سیستم است کدام مودیم است چی است که رو پیش بعضی از معلومات ازت میخواه. مثلا بگو ما میخوایم که مودیم انستال کنیم، اینا تکنیک های مودیم ازت پرسان میکنه، مدلای ازوش که کدام مودیم است با کدام سیستم است. مودیم را که میخری ببینش کل معلومات سه باز دیگه برادر خان میتونی که پیش از پیش چی کنی، عیارش کنی، تنظیمش کنی. اینم تو میتونی که بدون مودیم برادر خان لند کارت باشه، ساوند کارت باشه، ویژه کارت باشه، هر آن چیزی که نامش هاردویر باشه کلش میتونین که به وسیله اد هاردویر پیش از پیش چی کنین؟ تنظیم کنین، اداره کنین، کنترل منیج کنین، موضوع استفاده کنین. صحیح است ان شاء الله. خب برادر در اینجا این مودیم آمد، این انواع مودیم است، این اقسامش. هر مودیم کمیال تو ارتباط دادی مدلش پیدا کن، انتخاب کن، اینستال کن. بعد میریم اینم تو وسایل مختلف دیگه است. مثلا بگو برادر خان ما میخوایم که فرض سال هر نوع پورت باشه، پرینتر یا فرض سال سیستم دیوایس ساوند باشه، این ساوند انتخاب کو. هر هاردویر که باشه انتخاب کو، بیادر مدلش هست اون مدلش که اون رو بدون کدام سی دی بدون کدام درایور میتونی که اینستال، عیار، کانفیگر و منیج کن. اینا ساوند که مشخص باشه که مثلا کدام کمپانی است، کریتیو است، اینا باید معلومات داشته باشه که انتل از دیگه است. معلومات داشته باشه مثل پرینتر واره اونم تو انتخابش میکنی، مدلش اینستال، عیار و کانفیگر میکنی. چی است؟ نه او گپا نیست. خب امروز از این بعضی آپشن های ساده دیگر رو ما شما میخوانیم. اد هاردویر خواندیم، پرینتر ان فاکسز خواندیم، میریم به طرف برادرای عزیز دیت ان تایم، میریم تایم رو تغییر این گپا رو بخونیم، چیزای ساده امروز بخیر خلاص میکنیم. از این طریق میتونیم برادر تاریخ تجور کنیم. ماه کدام ماست؟ مثلا اینا فعلا بیادر خان کدام ماست؟ ماه سپتامبر است. سپتامبر تاریخ 4/2011 میتونی که بالا و پایین کنی از اینجا، بالا و پایین 2026 بیار از دلت. میتونی که پس برادر خان 2000 از اینجا میتونی که پس با چیزی که هست از اینجا میتونی ماه از اینجا میتونی تاریخ انتخاب کنی، هر تاریخ که میخوایی، یعنی می تاریخ اپلای اوکی که میشه. تایمت از کجا میتونی تغییر بدی از اینجا، مثلا بگو فعلا از 10-30 دقیقه تیر است، بگو اینم حالا این تایم غلط است، بگو از چند، از 6:06 چند دقیقه تیر است برادر، 42 دقیقه. اینا حالا برادر خان میتونی که اینجا چی کنی، مشخص کنی، نشتهش کن، ثانیه‌شو مشخص کن، اپلای که اتومات در اینجا میبینید تغییر آمد. ام است یا پی ام؟ ام صبح میگه، پی ام شب. نه برادر بگو شب است، پی ام. اپلای میکنیم اوکی، یعنی 42 پی ام شد.
تایم هم جور کردیم برادر خان، اوکی میکنیم، تاریخ هم جور است، میریم در تایم زون. میتونی که برادر خان در مملکت برید تایم ها رو ببینی که چند بجه است، چی گپ است، از کل مملکت ها از تایم زون میتونی که چی کنی، مملکت ها رو چی کنی، مشخص کنی. automatically adjust clock for daylight saving changes. اتومات هر تغییرات که مثلا در کلاک یعنی روز و شب و حساب دهیم اتومات کلش چی کنی برادر خان، اپدیت کرده برو. اینترنت تایم اگه خواسته باشی به اساس اینترنت برادر خان تایم تا چی کنی، بازی اپدیت سرور میگیری، اتومات اینترنت از طریق اینترنت میتونی چی کنی برادر عزیز، و حساب اینمی تایم تا مشخص بسازی که timewindows.com که اپدیت نو به اساس چی است اینترنت. وقتی که ما شما اینترنت داشته باشیم به اساس اون ما میتونیم چی کنیم، اپدیت کنیم. این بود برادر عزیز دیت اند تایم. آمدیم به طرف گیم کنترلر. گیم کنترلر هم یکی از آپشن های سابقه بود برمون. اگر وسایل جایستیک داشته باشین به خاطر گیم دیگه معمولا از طریق گیم کنترلر میتونی که اد کنی بیادرم وسایل جایستیک، یا میتونی که وسایل تا مشخص کنی که میگه select a game controller from list below and then click OK. if your game controller clues not appear in the list click custom. از طریق کاستم باز میتونی بدل خود برادر عزیز دیجا گیم کنترلرش تمام اکشنایش مشخص کنین و دیجا چی کنین به اساس اما بطنای شده بشه فت کنین خودتان. و اینی مدل های جایستیک است، فرض مثال چه قسم جایستیک باشه فرض مثال شما میتونید که انتخاب کنید. و اینبال رادلرز اند پیدلز یعنی حالا معمولا فرض مثال اگر شما خواسته باشین که اونمو گیم فرض مثال به خاطر عیارسازی که شما بتونین از داخل خود کامپیوتر بتونین که چی کنین، مثلا گیم تکن 3 است یا گیم فرض مثال معمولا رقم گیم است که اونا با پروژه‌های خارجی ارتباط داره، یعنی به وسیله ماوس کیبورد ضرورت نداره، اونا با بعضی اون وسایل تو میتونی که از چی کنی مشخص بسازی. سیاست شالا ادوانسش هم نام میتونی که مشخص ایجاد کنی دیوایس و ترابل شد مشکلاتی که دایی است میتونی چی کنی ترابل شد کنی. خب برای بود گیم کنترلر سیاست انشاءالله. و به میشه شکل ما و شما آپشن دیگه که داریم به نام سپیچ است. داخل سپیچ میشیم ما میتونیم که فرانسال مثلا من یک لغت انگلیسی است تلفظش یاد ندارم، ما میخوایم که تلفظش بفهم که چی است. مثلا بگو ما میخوایم که تلفظ چی را، تلفظ کتابه فرض مثال اینجا نشته که اتومات سعی کنین اینجا مایک است، من مایک دارم من میتونم بشنوم، اتومات پرویو کنم برای ما میخوانه بوک. صحیح است انشالله. اینا که اسپیکر داشته باشه ما میتونیم که بشنویم. صحیح است انشالله. یعنی مطلب ازی است که مثلا یک لغت سخت انگلیسی است. چی است سخت انگلیسی است؟ مثلا فرض مثال یک لغت سخت انگلیسی ما شما میگیم ما اینمی از کتاب دیدیم ولی خواندنش نمیفهم، interesting من یاد ندارم، فقط اینجا بیا نشته کو و در اینجا هر قدر که فاست کنی اونم قدر زود میخوانه برات و هر قدر که سلو کنی اونم قدر سلو برای چی میکنن؟ تلفظ میکنن. تلفظ اسپیکر که باشه برات آواز هست که به نام مایکروسافت سم هست، این نفر چی میکنه آوازش هست برات اتومات چی میکنه و آدیو اوتپوت هم میتونی که چی کنی مشخص کنی که use the preferred audio output device or use this audio device. تو میتونی که اینمی دیوایسی که از طرف کامپیوتر انستال شده با وسیله از اینمی برمد ساوند ما پروواید کو برمد شما بده و یا که با اساس اینی که چندین ساوند داشته باشه میتونی که منیج کنی و ولیوم شما میتونی که از آواز تا و بالا و پخش بلندش کلی چیزش میتونی کنترل کنی. صحیح است ان برادرم. این بود آپشن اسپیچ. صحیح است ان خب برادر در درس امروز هم قدر البته کفایت میکنه. اد هاردویر ما شما خواندیم، دیت اند تایم ما شما خواندیم، پرینتر اند فکس خواندیم و اسپیچ ما شما مورد مطالعه مورد بحث قرار دادیم که این 4 آپشن امروزی ما در میجا درس ویدیوی امروزی خود در میجا به پایان میرسونیم. تا درس های بعدی شما رو به خدای پاک بسپارم. شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.